پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند برای هر آفریده‌ای عروسی در نهایت کمال و زیبایی می باشد و عروس قرآن سوره الرحمن است. تلاوت سوره الرحمن موجب جلب رحمت الهی و سبب برآوردن شکر نعمتهای اوست. ویژگی‌های اثر: در این اثر قرآنی سعی گردیده که در پاسخ به 31 مرتبه پرسش پروردگار در مورد انکار نعمتهای الهی توسط بندگان، یک مجموعه از نعمتهای بیکران پروردگار که مبتنی بر آیات قرآن کریم می باشد به تصویر کشیده شود تا بیننده با یقین به اظهار فقر و بندگی خویشتن داده و با تمام وجود به گفتار و کردار شکرگزار خداوند بخشنده و مهربان باشد. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. خداوند رحمان قرآن را بیاموخت، انسان را آفرید و به او سخن گفتن آموخت. الشمس والقمر بحسبان خورشید و ماه بر حسابی روانند. والنجم والشجر یسجدان ستاره و درخت هم برای او سجده می کنند. والسماء رفعها ووضع الميزان و آسمان را برافراشت و معیار و میزان را بنانهاد. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. تا مبادا از اندازه درگذرید و عادلانه وزن کنید و کم فروشی نکنید. والأرض وضعها للأنام و زمین را برای جهانیان پدید آورد. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. در آن میوه ها و نخل ها با شکوفه های فراوان است و دانه های سبوسدار و گیاه های خوشبو. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمت‌های پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. انسان را از گل خشکیده‌ای سفال مانند آفرید. وخلق الجان من مارج من نار. و جن را از تشعشعی از آتش خلق کرد. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمت‌های پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ رب المشرقين ورب المغربين. او پروردگار دو مشرق و دو مغرب است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمت‌های پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. دو دریا را که با هم مجاورند روان ساخت. میان آن دو دریا حائلی است تا در هم نیامیزند. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمت‌های پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. از آن دو دریا مروارید و مرجان برآید. فبأي آلاء ربكما تكذبان.
کشتی هایی که چون کوهی در دریا روانند از آن او. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. هر که بر زمین است فناپذیر است و سرانجام ذات باشکوه و ارجمند پروردگارت باقی خواهد ماند. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. هر کس در آسمان ها و زمین است سائل درگاه اوست، او هر زمان در کاری است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. ای گروه جن و انس به زودی به حساب شما می‌پردازیم. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. ای جن و انس، اگر می‌توانید از کرانه‌های آسمان‌ها و زمین به بیرون رخنه کنید پس رخنه کنید. هرگز نمی‌توانید مگر با نیروی الهی. فبأي آلاء ربكما تكذبان این نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. بر شما شرارهایی از آتش و دود و مثل گداخته فرستاده می‌شود و نمی‌توانید از کسی یاری بگیرید. فبأي آلاء ربكما تكذبان کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. آنگاه که آسمان شکافته شود و چون گل سرخ گلگون و مانند روغن مذاب گردد. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. در آن روز از گناه هیچ جن و انسی پرسیده نشود، چرا که فرشتگان از گناه خلق آگاهند. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. گناهکاران از سیمایشان شناخته می‌شود و آنها را از پیشانی و پاهایشان می‌گیرند. فبأي آلاء ربكما تكذبان از کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون
يطوفون بينها وبين حميم آن. این همان جهنمی است که گناهکاران آن را درود پنداشتند و اکنون در میان آتش و آب جوشان سرگردان باشند. فبأي آلاء ربكما تكذبان. از کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. و هر کس از مقام قهر و کبریایی خدا بترسد او را دو باغ بهشت خواهد بود. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ ذواتا أفنان. آن دو بهشت پر از میوه ها و نعمت هاست. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمت های پروردگارتان را انکار میکنید؟ فيهما عينان تجريان. در آن دو باغ بهشت دو چشمه جاری است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. در آن دو بهشت از هر میوه‌ای دو نوع فراهم است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمت های پروردگارتان را انکار میکنید؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. بهشتیان بر بسترهایی تکیه زدند که آستر آن از ابریشم سبز است و میوه های آن دو باغ در دسترس است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. در آن بهشت ها حورانی فروهشته نگاهند که دست هیچ انس و جنی پیش از ایشان به آنها نرسیده است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ كأنهن الياقوت والمرجان. گویی که آن حوریان یاقوت و مرجانند. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار میکنید؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. مگر پاداش احسان جز احسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ ومن دونهما جنتان. برای آن دو باغ بهشت دو بهشت دیگر است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار می‌کنید؟ مدهامتان. که درختان آن دو بهشت در نهایت سبزی و خرمی است. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار
آن دو بهشت دو چشمه همواره جوشان است. فبأي آلاء ربكما تكذبان از کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار میکنید؟ فیهما فاکهة و نخل و رمان در آن دو بهشت میوه‌های گوناگون و خرما و انار است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار میکنید؟ فیهن خیرات حسان در آنجا دلبران نکوخوی و نکورویند. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار میکنید؟ حور مقصورات في الخيام حورانی در سراپرده‌های پوشیده از چشم دیگران. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار میکنید؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان هیچ انس و جنی پیش از ایشان به آنها نرسیده است. فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار میکنید؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان بهشتیان بر فرش‌های زیبا و پشتی‌های سبز رنگ تکیه زدند. فبأي آلاء ربكما تكذبان کدامین نعمتهای پروردگارتان را انکار میکنید؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام مبارک است یاد و نام پروردگارت که شکوهمند و با کرامت است. راست گو راست خداوند بلند مرتبه بود عظیم.